دوستا و قمای گل سلام متر شما خبر استن که کامپیوتر کسته از بیسیک کد جوړ شده متر کسته جان ادم انسانم کسته از کد جوړ شده که ور نرمالی مو کسته در صورت دی ان ای کسته میشناسی. خب به هر حال باز اموتر که شما کامپیوتر کسته کد میتنین اموتر شما جان انسان رم کسته تو کد میتنین. نرمالی وقتی که میگی مو جان انسان کد میتنی شاید شما کسته در ذهن شما شاید بیولوژیست باید یا شما شاید در ذهن شما کسته انجینیر باید که مطلب جینز انسان کسته ژنتیک انجینیرینگ منه. لیکن حقیقت است که مو از اندیویدوال کسته یعنی هر فرد کسته اونا کسته جان خورتو هر روز انجینیرینگ منی و یک طریقه که مطلب تو را انجینیرینگ منی او کسته در توی خوراک است. همینطور که مثلا تو کامپیوتر انسترکشن میدی، همینطور که تو مطلب سیل فون خور انسترکشن میدی، همونطور که شما جان خورم انسترکشن میدی، لیکن توی چیز توی انتخابی کسته خوراک. امروز کسته ما یک ماده منی خوراکا کسته که مطلب او بسیار گاه دریافت شده بود، لیکن یالی کسته اهمیت دزو هر شخص که مطلب سال در رو تیر میشه اهمیت دزور کسته مردم زیاد بارش خبر میشه. حتی که اور کسته مردم هم گه ای کسته همونطور که شما میگن آبی حیات است دگو شندن آبی حیات که مثلا اگر تو آب رو بخوری مطلب خو یک افسانوی مطلب خیال است اینجا کسته، لیکن اینج کسته در حقیقت مورمگه این مثل آبی حیات وری است. خب نام از این کسته یک دانه پولامین است دوستایی که میخوای اینترستید باشه مطلب کسته پروتینیا، لیکن حساب کنو که یک متریالی که کلوز است دیگه. خب تایپ پولامین است در نام اسپرمیدین. حالا شما نام اسپرم خبر هستین. اسپرم کسته مایع جنسی از مرتکو است، از میل است. بس لیکن نام از او کسته ممزی کسته تشکیل شده از خاطر ازو شده که اول دفعه در ابدا در 17 سنچری کسته مطلب که دریافت شده بود مطلب از ممزوی لیکویدی مایع جنسی میل کسته از او کسته بله ازو دریافت شده. خب دیگه نال مطلب اینا وقتی که اسپرمیدین مطلب از منی ازو آیسولیت کردن بزنال مثلا کسته اور دبله یک بلوک جاندارا کسته اکسپریمنت شده. اینال مثلا کسته دبله ییست شده، نال کسته دبله موش شده، بله ارت ورم کسته تمامی از نه که مطلب امیر نشون میده که مطلب عمره از نار کسته بسیار دراز منه. خب در ذهن کسته بازمزو خاطر کسته لانجیویتی والا کسته یک حساب کنو که وندر کیمیکل کسته یا کمپاوند کسته گفته میتونی یا در زبان از مو کسته مور کسته آبی حیات گفته میتونی. خب در ذهن شما ما خویش طور میتونه شونه که مثلا کسته صرف یک دانه کمپاوند کسته بیتونه مطلب ایقاز چیزا داشته باشه، مثلا ایقاز کسته معجزاتی یا ایقاز کرشماتی پراپرتیز کسته داشته باشه، خواص داشته باشه. خب شما خب خاین بفهمین که یاری خمانی جان انسان چطور کار نه دیگه مطلب تو کم از کم مکانیزم اف اکشن چرخ تو باید بفهمی که من جان است چطور کار نه. خب برای ازی که ما مکانیزم اف اکشن چرخ چیزا کن مستام کلان خاصیت ازی کسته ای تو را هلپ منه منی آتوفیجی کسته. یعنی مطلب منی جان انسان کسته یک سیستم است که مثلا هر سیلی که خراب میشه هر خلیه کسته چرا شما خبرین که خلیه از مو دیواید میشه و گرو کده موره دیگه و اگر از کنترل جان انسان برو بدر شده خلیه خود جسم انسان کسته و کانسر تبدیل میشه در سرطان که مش مور میگه. پس منی جسم انسان کسته آلریدی یک سیستم است که هر خلیه که مطلب منی زو کچره کلو باشه مثلا کسته که او مطلب فانکشن از او مطلب او کار کردی که او داره یا عملی که داره انجام میده او کسته مختل شنه یا مثلا کسته او کار کرده دیگه او تر بهتر انداز نتنه یا مثلا کسته پیر شنه یا مثلا کسته خراب شنه یگورنگه کسته یگورنگه دیفکشن که منی شماد بس جسم انسان کسته خود از سیل زر کسته مکشه بزرگ کسته ریسایکل نه برای دوباره استعمال کسته. خب بس ای کمپاوند کسته یک طریقه کارشی انمزی است که او کسته آتوفیجیر کاری آتوفیجیر کسته چیزان اور کسته مور افیشینت نه. بس امزو خاطر ای کسته چکار نه که جان تور کسته خولی های ینگ و جوان کسته منی جان تو کسته نگانه. خب از دزین شما مایه دیگه خب که اگر فر مثال یک سیستمی آلریدی دمانی جسم از مو وجود داره بس مو چیز داره دیز کمپاوند داره دیگه مثلا کسته جان انسان کسته آلریدی کار کسته کدام وره مسئله است که انسان که بله عمر که تو موری
امی پروسسی آتوفیجی که است منی جان است که است کم میشه، امی که مطلب سیلای ضعیف و کمزور و فرتوت شده و یا مثلا که است دیفکتیو را که است منی جان که برو بدرنی، امی پروسس که است سلو میشه. وجهش چرا سلو میشه؟ چرا که خودی اسپرمیدین که است تمام جاندارا جور نه و جسم انسان هم که است ور جور منه، مو خود جسم انسان هم که است ور جور منه. لیکن مسئله ترسته که وقتی که تو که ضعیف که میشه، وقتی که عمر تو زیاد میشه، بازم مقدار اسپرمیدین که است کم شده مار. بازم تو خاطر که است امو پروسسی آتوفیجی که است هم من جسم انسان که است سلو میشه. بازم تو خاطر من جسم انسان که است اوس خولیه های که دمانی زو که است یک بلوک بریک داون بوده دیگه، مثلا که است یک بلوک چیزای یک بلوک کچرا که است دمانیش جمع شده، صحیح صفایی نشده، یک بلوک سیلای پیر است، کمزور است، میل فانکشن منه، اونا که است مقدارش زیاد میشه. تو خاطر که است جسم انسان که است استیستی که است او مؤثر طریقه که از پیش کار میکرد او نمیتونه. بازم زو خاطر وقتی که تو منی خوراک خو مطلب تو خوراک مخوری که مطلب منی زو اسپرمیدین زیاد است مقدارشی وزو که است آتوفیجیر که است منی جان تو چرا که مقدار اسپرمیدین زیاد نمیزم آتوفیجیر که است مور افیشنت منی جان تو که است میله. بازم زو خاطر چیکار میشه که تو که است جسم تو که است اونا که است جوانتر که است مومنه، خاص طور پر ای که است دمانی دو ایریا که مطلب دو ارگین دو کتا ارگینی که مطلب زیاد برای جسم انسان وایتل است، برای اینا بسیار اهم است. یک است دل، مطلب اینا که است برای دل را که است ینگتر جوانتر که است دیر نگانه و شما خبر هستند که اکسیژن و خوراک و مواد میله که از من جان انسان برو بدر میشه تمامش بله دل دیگه. دل هی غولی سنتری سرکولیتری سیستم تو است و دوم جایی که مطلب کلو اهم است برای برین است، برای مغز است دیگه. مغز هم که است از منش کچرار برو بدر نه و مغز تور که است خولیای جوان شکست مطلب نگاه من صحتمند برایش که است دیر نگان همزو خاطر کاگنیشن تو مطلب که است دوی که مطلب دماغ تو که است کار نه چست و چابک که است ممنه او که است دماغ را مغز را که است دیرتر که است جوان حتی که یالی نه که است دبلی موی حتی که است در او امپیکت شیر که است موگه موی رم که است جوانتر و بهترتر که است تا دیرتر نگاه منه. خب مطلب شما میتونین بورن که است گوگل کن مزید که است دوباره بخوانین. ما که است میخوایم که است مختصر باشه صرف ده حد امزی بس شاید ذهن شما باید که خب صحیح است که مثلا خوب کمپاوند است لیکن مطلب مو که است سورس درست کجا کنه مطلب ور که است مو چطور بگیریم مطلب که ما گفتم شما میتونین که است گوگل کن لیکن او چیز که منیش که است مقدارش بسیار زیاد است او که است منی گندم که است مطلب مختلف ایسه درنه مطلب یک ایسهشی که از منی زور ریشش برو بدر میشه و نو بلک از منی گندم میشه. وقتی که تو گندم را چیزا منی ور که است در زبان انگلیسی که است جرمش که است مگه جرم زو که است منی زو که است مقدار اسپرمیدین که است بسیار زیاد است. باز اگر شما که است بگیرین اما که مثلا منی از مو که است مور سمانک مگی مثلا که است تو گندم را که میگیری شرترنی و که ریشه که برو بدر که دزوات که است ور خشک نظریه زو که است حلوا جورنه باز لیکن اگر تو حلوا کی جوړ کنی باز منی زو چې تو اگر تو هیت کی میدی گرمی که است ور مطلب که است یا خاص طور پر که است او که تو او جوشی منی مطلب واتر سولوبل دیگه مثلا که است اگر تو او جوش کدی وزو تمام زو که است از منی زو برو بدر میشه دیزالو میشه از منی زو که است برو بدر میشه. باز منو خاطر که است مردم چیکار نه مثلا که است ور ترمونه مطلب می که مطلب ریشه کی برو بدر منه بزلکه کی مطلب بلک کی برو بدر منه بزرگ که است دینوانی سلات که است مردم زیادتر استعمال بازو که است مقداری ازو که است اوتم که است فول زیاد میشه گوجیش که مطلب وقتی که تو دانی گندم را که است که تو ترمونی باز از منی زو که است و استارچ زور که است چیکار نو که است میدانه برای اینکه مطلب از سورس انرژی استعمال کنه برای چیزا که است. باز امزو خاطرم که است وقتی که تو دینوانی سلات که مخری چر که تو خام مخری تو جوش نمیدی تو که است پخته نمونی امزو خاطر مقدار ازو که است منی زو زیاد است دیگه. نالی منی دیگه خوراکا که است مطلب منی سبزیات زیاد دیگه نال مثلا که است منی مټر زیاد است مثلا که است منی براکلی که است هم زیاده دیگه که است د منی چیزایی که مطلب که است کونش ده باشه منی زنام که است زیاد است.
خب دوستا که ما میخواست در نظر از ما کافیه. ما که شما میتونین باقیش را گوگل کنین، شما کنین شمور که مزید برای که معلومات میلام شما درباره خوراک شی هم شمور که مطلب چطور جوان دیگه هم مطلب ریسرچ هایی که مطلب درباره ازی شده. مطلب ما یک ریزه حسیش مختصر حسیش گفتم مردم که دیگه اکسپکت شدم که درباره ازی مگه. خب دوستا اگر شما در این سلسله گو سوال دارین یا گو تجویز دارین یا گو بهتر ایده دارین از ما که برسن ما که خوشحال میشم. یک جهان تشکر.